سالها پیش در شهری کهن، نجاری فقیر اما درستکار زندگی می‌کرد. او با همسر مهربانش در خانه‌ای کوچک اما پر از آرامش روزگار می‌گذراند. زن هر روز در باغچه سبزی می‌کاشت و با عشق از آنها مراقبت می‌کرد. سبزی‌های تازه‌اش را با سلیقه به بازار می‌برد و دل مردم را می‌برد. شوهرش نیز در کارگاه نجاری کار می‌کرد. آنها تنها یک پسر داشتند، زیبا، خوشقلب و محبوب همه به نام سامی. پسر اغلب به مادرش در بازار کمک می‌کرد. تا اینکه روزی زنی عجیب با ظاهری ترسناک وارد بازار شد. پیرزن رفت به سمت غرفه مادر سامی. او سبزی‌هایی را که مرتب چیده شده بود برمی‌داشت، بو می‌کشید و بیرحمانه دور می‌انداخت. چه سبزیای بیخودی! اول انگشتای زشت و کثیفت رو توی سبزی‌ها فرو می‌کنی، بعد لهشون می‌کنی. اگر نمیخوای برو از اینجا. مثل اینکه از بینی و قیافه من خوشت نیومده. به زودی تو هم چهره زشتی خواهی داشت. با پسرم اینطوری حرف نزن. اگه چیزی میخوای بخری زود بخر، وگرنه مزاحم مشتریای دیگم نشو. پیرزن گفت البته که سبزی و کلم‌ها را میخوام. سپس همه کلم‌ها را بست و به پسرش داد و نصیحت کرد که چون پیرزن ضعیف است، ایرادی ندارد اگر وسایلش را ببرد. پسر بار را برداشت و با بیمیلی به دنبال پیرزن راه افتاد. عصایش روی زمین صدای تق تق می‌داد و با وجود راه رفتن لنگ لنگان با سرعت حرکت می‌کرد. آنها از کوچه‌ها، بازارها و راه‌های خلوت گذشتند. کم کم راه خلوت‌تر شد. تاریکی شب عمیق‌تر می‌شد و نگرانی پسر بیشتر می‌شد. سرانجام در مکانی خلوت جلوی یک کلبه قدیمی و مخروبه‌ای ایستادند. پیرزن در چوبی فرسوده را باز کرد و به پسر گفت بیا تو و وسایل را بیار داخل. پسر وارد شد و کیسه کلم و سبزیجات را روی زمین گذاشت. چیزی نگذشته بود که با دیدن صحنه‌های عجیب شوکه شد. خوکچه‌های هندی را دید، با لباس‌های شیک و مرتب که این طرف و اون طرف می‌رفتند. و دستورات جادوگر را اطاعت می‌کردند. سامین متوجه شد هیچ چیز عادی نیست. خواست فرار کنه که در قفل شده بود. جادوگر سوپ جادویی درست کرد. پسر رو مجبور کرد از اون سوپ بخوره. نفرین جادوگر اثر کرده بود و پسر به موجودی زشت و کوتوله تبدیل شده بود. سامین به سختی از خونه جادوگر فرار کرد. مادر، من سامینم. سپس رفت سراغ پدرش و هرچی گفت من سامین هستم، پدر توجهی نکرد. وقتی پدرش اونو نشناخت، مجبور شد از اونجا بره. تو کوچه و خیابون مردم مسخرش میکردن. از شدت خستگی و گرسنگی یه گوشه‌ای پیدا کرد تا استراحت کنه.
وقتی چشم باز کرد خود را در دکان نانوایی یافت. نانوا توضیح داد که اونو وقتی بیهوش بوده پیدا کرده. از این کیک بخور پسرم. نانوا به کوتوله آب و غذا و کیک داد. نانوا گفت در قصر به آشپز نیاز دارند. اگه بتوانی غذاهای خوشمزه درست کنی، این یک فرصت طلایی است برای تو. به این ترتیب کوتوله کارشو در آشپزخانه قصر شروع کرد. از ادویه‌های جدید و عجیب برای طعمدار کردن غذاها استفاده می‌کرد. پادشاه از غذاهایی که کوتوله درست کرده بود خیلی خوشش اومد و شد سرآشپز مخصوص پادشاه. پادشاه همیشه غمگین بود. دختری داشت به اسم جاسمین که گم شده بود. همه جا رو گشتن ولی نتونستن پیداش کنن. پادشاه وزیری داشت که از بدذاتی و بدجنسی او خبر نداشت. وزیر بدجنس رفت سراغ جادوگر و از او خواست تا دختر پادشاه را طلسم کند. یه روز کوتوله در انباری قصر قازی رو دید که مثل انسان ناله می کرد. خیلی تعجب کرد. قاز رو با خودش برد به اتاقش. قاز تعریف کرد که دختر پادشاهه و با حیله وزیر و جادوگر به این روز افتاده. کوتوله هم داستان خودش را تعریف کرد. قاز گفت یک گیاه جادویی در جنگل جادویی وجود داره که میتونه تو رو به حالت اول برگردونه. پیرمرد جادوگر مهربانی هست که فقط اون میتونه منو به حالت اول برگردونه. قاز گفت تا وزیر متوجه نشده باید سریع از اینجا فرار کنیم. شبانه فرار کردند و رفتن به سمت جنگل جادویی. وقتی کوتوله گیاه جادویی را لمس کرد، طلسم باطل شد و تبدیل شد به سامین قبلی. سامین و قاز به سمت خانه جادوگر پیر مهربان حرکت کردند. سامین و جاسمین برگشتن به قصر. پادشاه با دیدن دخترش او رو بغل کرد و اشک از چشمانش جاری شد. سامین و جاسمین با هم ازدواج کردند و وزیر بدجنس هم به سزای اعمالش رسید.